سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم درباره خواص مفید سبزی جعفری که بر روی پروستات هم مفید میباشه ویدیو رو براتون تهیه کردیم. همینطور در این ویدیو به سوالات زیر هم پاسخ خواهیم گفت. آیا جعفری برای پروستات مفیده؟ چرا مصرف جعفری برای مردان مفید است؟ آیا جعفری برای دستگاه ادرار مفیده؟ آیا برگ جعفری کلیه ها رو تمیز میکنه؟ آیا جعفری روی کبد تأثیر میذاره؟ آیا جعفری میتونه فشار خون رو افزایش بده؟ در مجموع خوردن جعفری خام چه فوایدی داره؟ مصرف هر روز جعفری چه ضرری برای بدن داره؟ چه مقدار مصرف جعفری در روز توصیه می شود؟ مضرات جعفری چیست و چه کسانی نباید جعفری مصرف کنند؟ لطفاً تا پایان این ویدیو با ما باشید. اما سوال اول این که آیا جعفری برای پروستات مفیده؟ جعفری سرشار از آپیژنینه، نوعی فلاوونید که به نظر میرسه در مطالعات آزمایشگاهی به قرار دادن سلول‌های سرطانی پروستات در حال رشد به صورت آهسته کمک میکنه. 10 نوع مختلف فلاوونیدها وجود داره. در واقع فلاوونیدها به 6 رتبه تقسیم میشوند که عبارتند از فلاوونول‌ها، فلاون‌ها و فلاوون‌ها هستند و هر کدام حاوی تعداد بیشتری از موادی مانند لوتئولین، کرستین، سیانیدین و آپیژنین می باشند. در کل جعفری 2 خاصیت مهم داره. اول اینکه شامل موادی به نام فلاوونیدهاست و دوم اینکه حاوی ترکیبات سالم تقویت کننده پروستات می باشه که منحصراً در گیاه جعفری یافت میشه. جعفری رو می توان در چند نوشیدنی مانند چای، غذاها و اسموتی ها هم مصرف کرد. چرا مصرف جعفری برای مردان مفیده؟ ویتامین K جعفری مهمه، زیرا علاوه بر کمک به سلامت استخوان ها به لخته شدن خون نیز کمک میکنه. جعفری سرشار از ویتامین C و سایر آنتی اکسیدان هاست که با کاهش خطر بیماری های جدی مانند دیابت، سکته مغزی، بیماری های قلبی و سرطان کمک میکنه. همچنین جعفری یک منبع عالی از ویتامین آ می باشد. آیا جعفری برای دستگاه ادرار مفیده؟ جعفری دارای اثر مدور خفیفی است که به دفع باکتری ها عامل عفونت ادراری از دستگاه ادرار کمک میکنند. 2 گزارش نشان دادند که ترکیبی از چای جعفری، سیر و عصاره زغال‌اخته از مشکلات ادرار مزمن در کسانی که مشکل جلوگیری میکنند. همچنان نشان داده شده که جعفری به عنوان یک ادرارآور طبیعی هم عمل میکنه که میتونه ادرار رو افزایش داده و از تشکیل سنگ کلیه جلوگیری کنه. این ماده به عنوان یک ادرارآور طبیعی شناخته شده و با کمک به کلیه ها برای تولید ادرار بیشتر سطح فشار خون رو کاهش میده. در نهایت حجم خون رو کمتر میکنه که به طور خودکار سطح فشار خون رو کاهش میده. علاوه بر این اثر ادرارآور جعفری برای از بین بردن سموم اضافی بدن نیز مفیده. آیا برگ جعفری کلیه ها رو تمیز میکنه؟ جعفری حاوی آنتی اکسیدانی به نام لوتئولینه که به دفع سموم از بدن کمک میکنه. یک گیاه ادرارآور طبیعی است که باعث تمیز شدن کلیه ها هم میشود. آیا جعفری روی کبد تأثیر میذاره؟ جعفری همچنین گلوتانیون تولید میکنه که به طور طبیعی از کبد در برابر آسیب محافظت میکنه. سطح گلوکوز خون رو کاهش میده که در صورت بالا بودن میتوان کبد رو تحریک بکنه و اگه بیش از حد بالا باشه آنزیم های التهابی کبد رو هم کاهش میده. آیا جعفری میتونه فشار خون رو افزایش بده؟ جعفری سرشار از نیتراته که به گشاد شدن رگ‌های خونی کمک میکنه که جریان خون رو بهبود میبخشه و فشار خون بالا رو کاهش میده. تحقیقات نشان میده که غذاهای غنی از نیترات مانند جعفری میتونن به حفظ سطح فشار خون سالم هم کمک کنند. مفاهیم زیادی در مورد سمزدایی وجود داره و برخی افراد سمزدایی رو با کاهش وزن اشتباه میگیرند. اما نوع سمزدایی جعفری پاکسازی مناسب خونه. جعفری اجزای اصلی خون رو گرفته و اونها رو تجزیه میکنه.
به عنوان مثال به بدن کمک میکنه تا گلبولهای قرمز بیشتری تولید کنند و وجود آهن که یکی از مواد معدنی اصلی است که جعفری در خود دارد میباشد. جعفری همچنین به یکی از اجزای سلولی خون هم کمک میکنه که مشکل پلاکت ها در خون رو رفع میکنه. همچنین از تشکیل لخته‌های خونی هم جلوگیری میکنه. جعفری با فعالیت ضد پلاکتی خود این مشکل رو حل میکنه و ممکنه بروز سکته و حملات قلبی رو هم کاهش بده. بنابراین میتوان گفت که جعفری به معنای واقعی کلمه باعث تمیز شدن و تجدید سلولهای خونی می شود که این امر به تصفیه و حتی بهتر عمل کردن سیستم خونرسانی بدن هم کمک شایانی میکنه. در کنار این همزمان روی قلب هم تأثیر میذاره و از اندامها در برابر شرایط مختلف قلبی محافظت میکنه. در مجموع خوردن جعفری خام چه فوایدی داره؟ خوردن جعفری برای پوست مفیده. این گیاه سرشار از ویتامین C می باشه. ویتامین C باعث تولید کلاژن میشه که به پوست ساختار و استحکام زیادی میبخشه. کلاژن همچنین برای از بین بردن خطوط ظریف و چین و چروک هم کمک میکنه. مصرف هر روز جعفری چه ضرری برای بدن داره؟ جعفری در صورت مصرف کوتاه مدت به عنوان دارو و برای اکثر بزرگسالان احتمالاً ایمنه. در برخی افراد جعفری میتونه باعث واکنش‌های پوستی آلرژیک شود، اما مصرف مقادیر بسیار زیاد جعفری احتمالاً مضر میباشد و میتواند عوارض جانبی دیگری مانند کمخونی و مشکلات کبدی یا کلیوی ایجاد کند. چه مقدار مصرف جعفری در روز توصیه میشود؟ 10 شاخه جعفری برای رسیدن به میزان توصیه شده روزانه ویتامین K کافی است. خوردن طیف وسیعی از میوه‌ها، سبزیجات و گیاهان دارویی با کاهش خطر مشکلات سلامتی مرتبطه. رژیم غذایی با مقادیر بالاتر، غذاهای طبیعی و غذاهای تولید شده کمتر به احتمال زیاد منجر به سلامتی کلی بهتر می شود. یک فنجان جعفری خام با وزن حدود 60 گرم بیش از 100% نیاز روزانه رو برای ویتامین آ تامین میکنه و همینطور نیاز بدن به ویتامین C به 130% میرسونه. فرم مصرف جعفری به صورت جوشانده چگونه است؟ برای درست کردن چای جعفری، برگ‌های جعفری رو در یک لیوان یا قوری کوچک قرار دهید. روی برگ‌های تازه جعفری یک فنجان آب جوش بریزید و آنها را سریع به هم بزنید. اگر می‌خواهید یک فنجان چای قوی بنوشید، آب و جعفری را حداقل 5 دقیقه یا بیشتر بگذارید تا دم بکشد. برگ‌های چای را صاف کرده و چای را میل کنید. علاوه بر این، جعفری سرشار از ویتامین K است که برای لخته شدن خون و سلامت استخوان‌ها مهمه. با این حال معنی نیست که هر کسی رقیق کننده خون مصرف می‌کند باید مصرف جعفری رو تعدیل کند، زیرا ویتامین K ممکنه با این نوع دارو تداخل داشته باشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.